ببریدش تو ماشین. احمد وایسا! احمد! کجا میخوای بری احمد؟ وایسا احمد! وایسا! بهت گفتم وایسا! احمد! احمد وایسا! وایسا! احمد! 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 احمد برو کنار، برو کنار، برو کنار. احمد! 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 احمد پسرم! احمد پسرم! پسرم زخمی شده. به آمبولانس زنگ بزنید. به آمبولانس زنگ بزنید. سریع به آمبولانس زنگ بزنید. احمد پسرم! احمد! احمد پاشو! احمد! احمد پاشو! پسرم به آمبولانس زنگ بزنید. به آمبولانس زنگ بزنید. به آمبولانس زنگ بزنید. زنگ بزنید زود باشید. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी बोली सी लाडों से पली